دوستای عزیزم سلام، من سانازم. امشب اومدم به یکی از معروفترین و قدیمی‌ترین خیابونای مشهد که مرکز خرید خیلی بزرگیه و همیشه هم شلوغ و پر رفت آمده تا حال و هوای این روزای مردم و تغییر پوشششون رو با همدیگه ببینید. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. ولی قبل از اون لطفاً چنلم رو سابسکریب کنید و لایک و کامنت یادتون نره. بچه خیلی امالا بیشک بهت درواز که بودیم لب دریا 4 نفر نشستیم و می‌زدن موج دریا می‌کنم قد قشنگ
کردم بوی بعدش داد. دلگیرم از این شهر سرد این کوچه های بیامون وقتی به من فکر می‌کنی حس می‌کنم عاشقی و عشقی وفا کدومه رفت محبت غم شده عادت کجا رفی کجایی نیست کجایی رفتم سامان تو سامان باشی کفشش رو ببین نه خب دیگه هر چه قدم داشته باشی باید باید